ما اینجا یک کارت صدا داریم از برند فوکسرایت. این مدل 4i4ش هست، اسکارلت نسل سوم. و همونطوری که میبینین روی قسمت جلویی این کارت ما یه سری ورودی‌ها و یه سری باتن‌های مختلف داریم. برای مثلا ما اینجا خروجی هدفون رو داریم، یه ناب اصلی که برای کم و زیاد کردن صداه و دو تا ورودی XLR و یه سری ورودی ها هم روی پنل پشتی کارت داریم. تو این ویدیو من میخوام کامل براتون توضیح بدم که تفاوت بین این ورودی و خروجی ها چیه و کاربرد هر کدومشون به چه شکله. درسته که شما فقط دارین دو تا ورودی روی این کارت میبینین، اما کاربردشون بیشتر از ایناست. بذارین براتون با این ورودی لاین اینپوت روی پنل پشتی کارت شروع کنم که برای کابل TS یا TRS طراحی شده و در حالت عادی کاربردش لاین اینپوت هستش. ورودی لاین برای سیگنال های لاین لول طراحی شده و این سیگنال ها معمولا از دستگاه‌های مثل کیبوردها، سینتیسایزرها یا میکسرها میان. یعنی طراحی شده برای سیگنال هایی که از قبل تقویت شده و استاندارده. ایمپیدنس پایین اینجا باعث میشه که سیگنال ما با کیفیت و بدون اوجاج منتقل بشه. روی پنل جلوی کارت هم ما یه عبارتی رو میبینیم که INST روش نوشته شده و شما میتونید حالا فعالش کنین و این INST مخفف اینسترومنتس هستش و وقتی این دکمه رو فشار میدیم تفاوتش چیه؟ این دکمه برای وقتی تعبیه شده که ما بخوایم سازهای الکتریکی مثل گیتار یا گیتار بیس که سیگنال‌های تقویت نشده دارن رو ضبط کنیم. در واقع بعضی از کارت‌های صدا دقیقاً مثل همین مدل ورودی‌های ترکیبی یا ورودی‌های کمبو دارن که میتونن بین لاین و اینسترومنتس تغییر حالت بدن که البته شما با تنظیمات درست رو روی خود کارت صداتون یا تو نرم افزارتون انتخاب کنین. و خب اگه اشتباه کنیم چه اتفاقی میفته؟ قبل از اینکه بریم سراغ جواب این سوال باید بگم اگه شما هم مثل من درباره این موضوع کنجکاوی دارین حتما لایک و سابسکرایب انجام بدین و منم سعی میکنم با تولید ویدیوهای مشابه پاسخ این کنجکاوی ها رو بدم. مثلا ما گیتار رو روی حالت لاین رکورد کنیم. خب صدای ورودی شما قطعا بسیار ضعیف خواهد بود و جزئیات زیادی هم از بین میره. یا برعکس اگه یه سینتیسایزر که سیگنال‌های از قبل تقویت شده داره رو بخوایم روی حالت اینسترومنتس رکورد کنیم، خب کارت صدا این سیگنال ها رو دوباره تقویت میکنه و صدای ورودی شما بسیار بلند و قطعا دارای نویز و دیستورشن هم خواهد بود. و اما پورت بعدی که خیلی مهمه ورودی میکروفونه. این پورت همونجوری که از اسمش مشخصه برای میکروفونا تعبیه شده و معمولا از کابل‌های XLR پشتیبانی میکنه. سیگنال‌های صوتی که میکروفون‌ها تولید میکنن معمولا بسیار ضعیفن، یعنی حدود چند میلی ولتن فقط و باید تقویت بشن. اینجاست که ما به پریامپ‌های میکروفون احتیاج پیدا میکنیم، حالا یا پریامپ‌های اکسترنال و یا پریامپ‌های اینترنال. برای مثال شما با فعال کردن حالت ایر روی همین مدل از کارت صدای فوکسرایت میتونید یک شبیه سازی از پریامپ معروف ISA رو داشته باشین. این پریامپ ها هم میتونن به شکل اولترا کلین عمل کنن، یعنی صرفاً فقط به صدا گین بدن، و هم میتونن به صدا کارکتر بدن، یعنی اصطلاحاً همون گرما و عمق به صدا اضافه کنن که این اثرات اغلب از طریق استفاده از تیوبا، مبدلا یا مدارهای خاص به دست میاد. هر دو روش هم معتبرن و بسته به نیاز پروژه با سلیقه خودتون میتونید انتخاب کنید که از کدومی که استفاده کنید. همچنین بعضی از پریامپرها تلاش میکنن که بهترینای هر دو حالت رو ارائه بدن، یعنی هم شفافیت رو داشته باشن و هم به صدا گرما و کاراکتر بدن. یه نکته رو باید این وسط اضافه کنم که خیلی خیلی مهمه، اینکه شما همیشه باید از میزان امپیدنس پریامپ و میکروفونتون آگاه باشین، چون تعادل تون صدای میکروفون ممکنه با امپیدنس های مختلف تغییر کنه و این چیز خوبی نیست. من قبلا یه ویدیو راجع به اینکه چطور میتونیم این امپیدنس ها رو مچ کنیم ساختم، میتونین اگه کنجکاوین اون ویدیو رو هم ببینین. و در آخر هم ما دکمه فانتوم پاور رو داریم که کنار اون عبارت 48V یا 48V نوشته شده. و چرا بهش میگن فانتوم پاور؟ فانتوم به معنی شبح و روح هست، اما اینجا ما میتونیم لغت نامرئی هم واسش استفاده کنیم و اونم به این دلیله که فانتوم پاور بدون نیاز به کابل جداگونه‌ای ولتاژی معمولاً مثبت 48 ولت از طریق همین کابل صوتی XLR به میکروفون‌های خاصی مثل میکروفون‌های کاندنسر ارسال میکنه و انرژی لازم برای عملکردشون رو تأمین میکنه.
اگه دقت کنین گفتم میکروفون‌های خاص، یعنی شما اگه دارین از میکروفون‌های غیر کاندنسر مثل میکروفون‌های داینامیک استفاده می‌کنین، احتیاج به روشن کردن فانتوم پاور ندارین. من قبلا این تصور اشتباه رو داشتم که فکر می‌کردم وجود فانتوم پاور به خاطر همین سیگنال‌های ضعیف میکروفونه، اما خب نه، فانتوم پاور فقط برای تامین انرژی الکتریکی خود همین میکروفون‌های کاندنسر، یعنی اون منبع تغذیه داخلش، اون اجزای داخل میکروفون کاندنسر درست شده. ممنون که تا آخر ویدیو همراه من بودین. من کیانم و اینجام کازلبه.